همه جام جوارت هاستین تیره سلام، خوش اومدید به قسمت دیگه از ریاکشن ویدیوهای کانال خودتون پاشو تو لایف. الان برنامه اینه که در ادامه یه چرک های آلبوم دام از چرسی که رسیدیم به اسکیتش فید رضا صادقی که عجیب ترین اتفاق این آلبوم بود حداقل تو تئوری، برنامه اینه که این اینترو رو گوش کنیم تو این ویدیو. اگر خیلی کوتاه شد من چرک بعدی یعنی عرفتی نمیدونم اگه دیدیم کوتاه شد اونم گوش میدید. لینک یا لینک ها رو تو دیسکریپشن گذاشتم، لینک هر چیزی که اینجا گوش میدید به جز اون لینک یا اون لینک ها، لینک کانال یوتیوب من و رامتین یعنی دولو، لینک کانال یوتیوب من و نیماینی اس نداره، هم توی دیسکریپشن هست. اگر دوست داشتید به اون کانال ها سر بزنید، مخصوصا اگر پادکست دوست دارید، اگر فورگنگ ها رو بچید توی کامنت. بریم سراغ شنیدن چرک اسکیت 56 ثانیه فیت رضا صادقی از چرسی آلبوم دام. همونطور که میدونین من یه سینجه پرانتز کوچیک وا کنم، رضا صادقی از کاکاسیا حمایت کرده بود، یه اجرای فکر کنم چرسی و یانگ سادن بود، یه اجراتور شبیه کالرز در آورده بود، کالرز شو یه برنامه فریستال، ویدیوی فریستال شویه که توی فکرم برای ویووه اصلا، فکرم برای یوتیوب اصلا نمیدونم، در اصلا شباهت فاحش بود بسیار اون برنامه. من قبلا هم حمایت رضا صادقی از بچهای گمرون از رپرهای جنوب رو دیدیم، این حقیقت پشمام اونقدر نریخت از حضور رضا صادقی ولی ریخت. حالا سلام چرسی عزیزم، چطوری؟ هم خوبی؟ وایسشو گذاشته اینا حرف زدیم. ببین من داشتم مرور میکردم کاراتو، دیدم که توی دنیای خودت خیلی داری خفن و با قدرت و همچین گردن کلوف میری جلو، گفتم پیشنهاد بهت بدم نظرت چیه، همین حال با حال خفن گردن کلفت و با گویش بندر عباسی انجامش بدین. چجوریشو نمیدونم چون میدونم باهوشی، کستتم باهوشن، به نظرم انجامش بده. از عمورزای ریش سفید فقط یه پیشنهاد، ولی میدونم کلیا کیف میکنن باش، بخون بشنویم کیف کنیم. خب اسکیت چرک بعدی بود، داره 100% چرک بعدی هم همراه این گوش بینیم، آرافتهی که من نتونستم بخونم قطعا در ادامه همین قضیه یه که همین پیشنهادیه که همون رزه ریش سفید به چرسی داده. من یه چیزی بهتون بگم فقط کوتاه، بذار بعدش میگم، بذار چرک گوش کنیم چون من خیلی کنجکاوم اینم چیه. نه بذار همینجا بگم ریاکشن ویدیو واسه اینه که صحبت ها میکنم دیگه. خیلی باحاله که یه سری آدم هستن در طول زندگیشون، در طول کریرشون، حالا تو هر شاخه‌ای میخواد باشه، اینجا بس موسیقیه، انقدر فولکن، انقدر ملیان، انقدر محلی قویان، انقدر بومیان که از بومی بودن میتونن بین المللی شن. من این حداقل و حد اکثر رو گفتم، این وسط مسیرهای زیادی هست. یه مثالی زدم گفتم جزئیاتی که کلیاتو میسازه، خیلی زیادم این مثال رو از این به بعدم زیاد میذارم، قدیمم زیاد زدم. مثالم هم مثلا فیلم گادفادر بود که جزئیات روابط یه خانواده ایتالیایی که تو آمریکا زندگی میکنن مثلا ما داشتیم میدیدیم، ولی برای منی که تو ایرانم با بویی از فرهنگ ایتالیایی نبودم جذابه واقعا. چرا؟ وقتی که جزئیات خیلی تمیز به تصویر کشیده شده اونجا، حالا مزین شده و همراه شده با یه سری تکنیک های فیلم برداری اونجور چیزی که اصلا نمیخوام صحبت کنم راجبش، بحثم اینه که اون جزئیات رو خوب اگر نشون بدیم توسط مدیوممون واقعا میتونه راهشو به گوش، به چشم، به حس مخاطب باز کنه. رضا صادقی زنده یاد ناصر عبدالله. ناصر عبدالله من بچه بودم هیچی از موزیک نمیفهمیدم، بد فنش بودم، خیلی خفن بود. خیلی آدم ها هستن که توی طول کریرشون تا یه جایی از این مسیر طولانی که من تو دوتا کلمه گفتم متعی میکنن، یعنی از بومی شدن تا بین المللی شدن رو. رضا صادقی یکی از اون آدم هاست، حالا بین المللی نشده ولی کسیه که تونسته از بومی بودن، از منطقه بومیشون گویشای خودشون رو داشتن، فرهنگای خودشون رو داشتن، رسم و رسومای خودشون رو داشتن، تویستای خود جنوبی خاص خودشون رو داشتن، تونسته اونو جهانی کنه. چاوشی یکی از اون آدم هاست. چرسی حالا تو ساید رپ هم چی آدمیه، ما توی قسمت پاپ داریم، توی فیلم داریم، توی گیم مثلا داریم، نداریم حالا تو گیم واقعا، تو ایران تو مدیوم های مختلف، توی چیزهای مختلف، حوزه های مختلفی موضوع رو داریم. چرسی همون رضا صادقیه تو رپ، ولی
تونست انقدر خوب بومی باشه که الان کل ایران میشناسمش. ولی من راجع به این موضوع می‌خواستم حرف بزنم که اگر از شهر کوچیکی هستید، از شهری هستید که شاید فکر میکنید که چرا یه تهرانی باید موزیک من رو گوش کنه، چرا مثلا یه کسی که تو آلمانی مهاجر ایرانی که تو آلمان باید موزیک من رو گوش کنه، به همون دلیلی که رضا صادقی و من تهرانی گوش میدادم، ناصر عبداللهی و من تهرانی گوش میدادم، انقدر خوب بومی باشید، انقدر خوب بتونید به تصویر و صدا بکشید شهرتونو که برای منم جذاب باشه. به همون دلیلی که من مثلا چیز گوش میدم، هیدو مثلا گوش میدم، محمد منصور رو واقعا الان گوش نمیدم، تو هش گوش میدادم. این یه نکته از عمو فرشاد سیبیل سیاه به شما. بارون سازم که ساز اوده، وقتی آروم رفته تنهایی تو خیابون، من هم توی جای خلوت اخوندم بهت زیر بارون، حالا که بارونی گفتن به دل آمدی ریایی گفتن، ما دل اومد دیریا ای گفتن، یعنی دیریا یعنی دریا، دلم از دریا گرفته، حالا که بارون گرفته دلم از دریا گرفته، به دل اومد دیریا ای گفتن، بی توی غروب جمعه حال من آسانی گفتن، به این من گفتم اود کس خولم دیگه، رفتی و مند خیالت بموندم تو عشق محالت، بی تو هم مایی وجودم سردن و خیلی با حال لحجه بندری کلن جنوبی، حالا اینجا بندری گویش و لحجه شو اصلا میدین، این ناخودآگاه فضای غروب لب بندر که دریایشو نمک دریا رو میاره زیر زبونت وقتی داری غرق میشون، حالا نه ولی به همراه خودش فضا میسازه واسد، همونطور که یکی شمالی بخونه فضای شمال واسد ساخته میشه، خیلی با حال سردن و بی حس و حاله، بموندم تو عشق محالت، بی تو همه وجودم سردن و بی حس و حالن، امون از درد بی دردی هرچه بودن وامه بودن، امون نداره هرچه بودن وامه بودن، نمیدونم هرچه بودن وامه بودن، چرونه تو سر و برگم هرچه قصدن شو سرودن، وقتی یارم طرفتن از چشمونه ما صدای چرسی میبینیم که تون کاله به صورت تون کاله اضافه شده، آسان تکفتن به دروغ تون که به عادت تو چشمونه خوبا که تبسته، وقتی یارم طرف شخ و قلب من آسان طرف، من صدا رو ببین صدای خیس کنه جرسی، باس اومده لاب و دوبیم راحت تره، خیلی راحت تره، نه نه اونه کسی جات آرومه کسی که تو جانشم با دزار، گنگ چقدر تمیز سرندیشن زد به چیز، به یه استایل ترپی و هایهت اون پشت اضافه شد، فلوهای یه مقدار نوتا کوتاه شد، ترپی شد خیلی، کسی جات آرومه کسی که تو جانشم با دزار، باورتون میشه من به نظرم یکی از بهترین چرکای آلبوم این هیچ چی نفهمیدم از درسته چسی واقعا، ولی کلی حس ازش گرفتم، فکر کنم پوینت کارم همین، پوینت موزیک واقعا یکی از پوینتاش همینه، به همون دلیلی که ما از موزیکای او
او او اس آ مثلا فاز میگیریم بدون اینکه معنیشو بفهمیم. من هم واقعا دارم حس میگیرم، من ندارم زدم ولی دوندون شدم واقعا. حسین بشیری هم وکالیست خیلی باحالی. پاساژ رو ببین. کفته یعنی افتاده یا می افته. طرفته هم رفته یا میره، فعلی از مصدر رفتن. گردن بال. خب این بود چای که عرفته، عرفته یعنی چیزی به معنای رفتی یعنی هم چیزی. پر از شک این یک ویدیو چون که من تهرانی هم و موزیک گمرونی بود. به نظر من بدون شک یکی از بهترین ترک ها، یکی از منسجم ترین ترک ها، یکی از پرحسترین و پرروح ترین مثل تتوی پشت چرسی ترک های آلبوم بود تا اینجا. خیلی احساس میکنم نزدیک بود به قلب چرسی این موزیک. من این حس رو میگیرم، شاید روز من این نبوده، شاید مثلا فایت کلاب نزدیکترین چیز به قلب چرسی بوده باشه، ولی من این حس رو میگیرم که انگار از قلب چرسی میومد، قلب چرسی و حسین بشیری. این ترک راستی پرودوسرم مرس، من فکرم نگفتم اصلا. و چه از پروداکشن چه از اجرای بچه ها حسین بشیری و چرسی، من شدیدن فاز گمرون رو میگرفتم. شدید شدید فاز نارایه، آدم ناراحت بندری توی بندر، یه آدم عاشق ناراحت بندری رو میگرفتم. خیلی برای من فضاساز بود موزیک، بدون این که اصلا نیاز باشه من متوجه کلمات شم. اولا که شیمی چه خوب در اومده بود، این که چرسی ببین یه هستهی وجود داشت این ترک، هستهی بندری. خب بندری بودن و با گویش بندری خوندن از یک عشق، از یک مثلا معشوقی که داره میره. حالا حسین بشیر روی انگار این هسته رو اینوری بهتون نشون داده بود، روی پاپش نشون داده بود یا روی حالا نمیدونم فولک اون روشو بهت نشون داده بود، چرسی این هسته رو چرخونده بود و داشت روی یه خورده ترپ ملودیک تر بهتون نشون میداد. در هر صورت هسته یه چیز بود و هیچ کدوم از این استایلها از اون هسته دور نبود. مثلا اینو خیلی خوشم اومد، اگر چرسی شروع میکرد مثل فلوهای جیلش میخوند واقعا از اون هسته فاصله گرفته میشد و اون پیوستگی بین اجزای یه کل که کلیت اون میشه همون موزیک ترک خروجی از بین میرفت. این که اون پیوند ها ریز برقرار شده بود بین اجزای مختلف ترک، به نظر من کارو خیلی محکم و سالید کرده بود. تبدیل تجربه اولین باشه این ترک برای من 8-7.5. حالا من توی این مسیر چیزای سنتی تر و فولک تر و بیشتر دوست دارم. من میدونم که چرسی هدفش این بود که یه خورده پاپ تر و عامه پسند تر کنه این کارو. دقیقاً همون چیزایی که تو گمرون میام گمرون داده تو برید سر بزنید. دقیقاً یه همون چیزا میخواست نباشه و یه مقدار عامه تر باشه. ولی میگم من به نظرم یکی از بهترین ترک های آلبوم در اومده بود. شما نظرتون رو بنویسید راجع به این ترک. ریاکشن ویدیو رای دوست داشتید، ویدیو رای دوست نداشتید. فوریان یادتون نره توی کامنت ویدیوهای کانال رو اگر دوست داشتید سابسکرایب یادتون نره فشار بدید یه دونه. زنگول بغل سابسکرایب وجود داره، دوست داشتید از آپلود ویدیوها مطلع شید روی زنگ فشار بدید. تا ویدیوی بعدی فور گنگ.